ساقی نامه. خوشا روزگاری، خوشا نوبهاری، نجوم پران رست از مرغزاری. زمین از بهاران چو بال تذرویی، ز فواره الماس بار آبشاری. نپیچد نگه جز که در لاله و گل، نغلطد هوا جز که بر سبزه زاری. لب جو خودآرایی غنچه دیدی، چه زیبا نگاری چه آیینه داری. چه شیرین نوایی چه دلکش صدایی، که می آید از خلوت شاخساری. به تن جان به جان آرزو زنده گردد، ز آوای ساری ز بانگ هزاری. نواهای مرغ بلند آشیانی، درآمیخت با نغمه جویباری. تو گویی که یزدان بهشت برین را، نهادست در دامن کوهساری. که تا رحمتش آدمی زادگان را، رها سازد از محنت انتظاری. چه خواهم در این گلستان گر نخواهم، شرابی کتابی ربابی نگاری. سرت گردم ای ساقی ماه سیما، بیار از نیاگان ما یادگاری. به ساغر فرو ریز آبی که جان را، فروزد چو نوری بسوزد چو ناری. شقایق برویان ز خاک نژندم، بهشتی فروچین به مشت غباری. نبینی کز کاشغر به کاشان، همان یک نوا بالد از هر دیاری. ز چشم امم ریخت آن اشک نابی، که تأثیر او گل دماند ز خاری. کشیری که با بندگی خو گرفته، بتی می تراشد ز سنگ مزاری. ضمیرش تهی از خیال بلندی، خودی ناشناسی ز خود شرمساری. بریشم قبا خواجه از محنت او، نصیب تنش جامه تار تاری. نه در دیده او فروغ نگاهی، نه در سینه او دل بی قراری. از آن می فشان قطره ای بر کشیری، که خاکسترش آفریند شراری.